یه مرد، یه استعداد افسانه‌ای و یه ضربه که اسمشو برای همیشه تو تاریخ قفل کرد. اما این فقط داستان یه پنالتی نیست. داستان زندگی کسیه که فوتبال رو از زمین چمن برد به دنیای هنر. این مسیر شهرت روبرتو باجوه. کالدونیو اوایل دهه 70. یه خانواده پرجمعیت. یه پسر ریزنقش با موهای فر و یه توپ که انگار ازش جدا نمیشد. روبرتو باجو از همون بچگی یه چیزی داشت که از تمرین و کلاس نمیومد. یه نوع لطافت، یه نگاه شاعرانه به فوتبال. اما اولین داستانی که درباره این اسطوره تعریف می‌کند همون قول معروف پدرشه. یه روز پدرش بهش گفته بود اگه امروز گل بزنی برات دوچرخه میخرم. باجو اون روز نه فقط یکی بلکه 6 گل زد. اون روز پدر باجو فهمید بچهش فقط یه استعداد خوب نیست بلکه دارای یه ذهن متفاوته. اما لحظه غافلگیر کننده از جای دیگه اومد. بله، درست میبینید. هدیه پدر باجو در ازای این 6 گل دوچرخه نبود، یه ویلچر بود. اما چرا؟ چون پدرش میخواست بهش یاد بده فوتبال یه بازی تیمیه، بازی که بدون همکاری و همیاری یکدیگر توان بلند شدن و حرکت کردن رو نخواهی داشت. یه درس ساده پدرانه که تبدیل شد به سنگ بنای شخصیت باجو. روبرتو 13 ساله بود که فوتبال برای اولین بار صورت واقعیشو بهش نشون داد. قبولی توی آکادمی ویکنزا هرچقدر جنبه مثبت و خوبی داشت و یه پیشرفت عالی محسوب میشد، اما دوری از خونه، زندگی توی خوابگاه سرد و خشک و تمرینای نظامی طور هم پشت صحنه این پیشرفت بود. خیلی‌ها همونجا کم می آوردن ولی باجو با همون روح لطیفش مقاومت کرد. آرامسازی ذهن، پذیرش رنج و پیدا کردن تعادل دقیقاً چیزایی بود که باجو توی این شرایط بهش نیاز داشت و بودیسم به خوبی اونو بهش داد. همه اینا شدن پایه شخصیتی مردی که بعدها توی مصاحبهاش میگفت من قبل از هر بازی درونم رو صاف میکنم. بودیسم به باجو کمک کرد حقیقت زندگیش رو درک کنه، با اون کنار بیاد و ازش توی ارتقای شخصیتش به خوبی استفاده کنه. دهه 80 دنیا تازه داشت اسم باجو رو یاد میگرفت. اون روپوش بنفش فیورنتینا، اون موهای طلایی فر و اون نحوه حرکتش با توپ. باجو انگار نقاشی میکرد، پاساش مثل جادو بود و کاشتهاش مثل شعر. و اما سخن بزرگان در رابطه با این اسطوره. پله گفته بود باجو کارایی با توپ میکنه که انگار قوانین فیزیکو دور زده. مارادونا میگفت فقط یه باجو وجود داره و اون روبرتوه. و زیدان قشنگترین جمله رو گفت. اون گفت من فوتبال رو از روی باجو یاد گرفتم. وقتی مجبور شد از فیورنتینا بره یوونتوس، فلورانس نزدیک بود آتیش بگیره. اون روز مردم فهمیدن عشق با باجو فقط فوتبالی نیست، یه جور رابطه روحیه. فینال جام جهانی 1994، برزیل، ایتالیا.
ورزشگاه روزبول آمریکا. Io lo so che tu pensi al rigore sbagliato col Brasile, continui a sognarlo, però... Now, Roberto Baggio, the savior of Italy throughout this tournament. He's missed it, and Brazil win the World Cup. این تصاویر بعد از پنالتی باجو توی این بازی یکی از ماندگارترین فریم‌های تاریخ فوتبال شد. با این حال روزهای بعد از این بازی برای باجو خیلی سخت گذشت، به قدری که روی دیوار کلیسا نوشته بودن خدا همه ما را ببخشد جز باجو. ولی شخصیت‌های بزرگ ویژگی ثابت دارند، اونم اینه که هیچ سقوطی پایانشون نیست. باجو برگشت. تو بولونیا اینتر رو بهش یاد دوباره درخشید. حتی جام جهانی 1998 رو هم بازی کرد و تبدیل شد به اسطوره‌ای که هیچ کس نمیخواست فوتبالش تموم بشه. اما به هر حال این مستطیل سبز برای هر کس بالاخره پایانی داره. روبرتو باجو امروز یه بازیکن بازنشسته نیست، یه نمادی از زیبایی، شکست و دوباره بلند شدن. باجو به ما یاد داد که میشه همزمان جنگجو و آروم بود. میشه با دل شکسته بازی کرد و از دردناکترین تراژدی‌ها بزرگترین نسخه خودت رو ساخت. این مسیر شهرت روبرتو باجو بود، مردی که حتی شکست‌هاش هم زیبا بود. اگر از این سبک روایت لذت بردی، خوشحال میشم با لایک و سابسکرایب ازم حمایت کنی. تو کامنت ها بگی دوست داری مسیر شهرت اسطوره بعدی چی باشه.